قصه همان زنی که یک چشم داشت. السلام علیکم تماشاگران عزیز و هواداران شبکه کاروان عمر. یک زمان مادر نابینا بود. از او یک پسر به دنیا آمد. دایه‌ها به او خبر دادند که فرزندی به دنیا آورده‌ات بیمار است. پس از شنیدن خبر بیماری پسرش، مادر با دل ریش او را نگهبانی میکرد. از بس که مادر چشم بینا نداشت، همه مهربانی هایش را نسبت پسرش با چشم دل افشا میکرد. خداوند ملائکه را به سوی مادر فرستاد و ملائکه به نزد مادر آمد و گفت: مادر، خداوند یک درخواست تو را قبول میکند. میخواهی خودت بینا شوی یا فرزندت صحت شود؟ مادر گفت: البته فرزندم صحت شود. ملائکه گفت: پشیمان نمی شوی؟ مادر گفت: نه، هرگز پشیمان نمی شوم. فرزندم صحت شود. ملائکه دست به دعا برداشت. فرزند او صحت شد و مادر از این خوشحال گردیده فرزندش را با چشم دل نگریسته مهربانی میکرد. روز به روز فرزند با مهربانی های مادر عاجزش بزرگ شدن میگرفت و مادر از این خوشحالتر میگردید. زمان فرزند بر کمال رسید و مادر او را با یک جهان شادی و محبت عائله دار کرد. سال و ماه‌ها گذشت و فرزند پیش پای مادر با زانوی ادب افتاد و گفت: مادر جان، چند ماه است سخن در دل دارم، اما گفتنش مرا سخت آزار می دهد. مادر گفت: تو جگربند یگانه ای من هستی. بگو اسرار دلت را، من همه درخواستت را می پذیرم. فرزند گفت: همسر من با تو زندگی کردن نمی خواهد و می خواهم برای تو خانه بنیاد کنم تا که دوتر از چشم او زندگی کنی، زیرا از نابینایی تو همسر من تبش خیره می شود. مادر از این سخنهای فرزندی که با چی قدر رنج نابینایی به وای رسانیده بود سخت آزرده گشت و به فرزند گفت: پسرم، تو رنج مکش، برای من خانه مساز. من خودم از خانه برآمده می روم. تو با همسرت خوشبخت باشی، برای من کافی است. مادر از در خانه اش که به جز از این فرزند زندوستار کسی نداشت برآمده با چشم دل به سوی خانه اش نگریسته زار زار میگریست، زیرا خانه و در بیرون از کنار فرزند یگانه دور می شد. آن ملائکه که از ابتدا آمده بود باز آمد و گفت: ای مادر، باز خداوند یک درخواست تو را می پذیرد و انیق می گویی که این دفعه مرا بینا کند، چون که اکنون بعد این کاری فرزندت و همسرش پشیمان شده ای. مادر گفت: من پشیمان نیستم و پشیمان نخواهم شد. این بار همه را شفا ندهد پروردگار. ملائکه گفت: از خداوند چی درخواست داری؟ مادر گفت: میخواهم پروردگار همسر پسر مرا انسان خوب، زن صالحه گرداند. امروز از سبب که من از این درگاه رانده شدم و از این رو در خانه نیستم که او را پرستاری کنم، در خانه نیستم که او را نوازش مادرانه کنم، همسرش را همسر با وفا گرداند تا که نسبت فرزند من جفا نکند، بلکه جگربند مرا پرستاری خوب کند. ملائکه در رحم و شفقت مادر در آن لحظات حساس در چشمش آب فواره زد و به چشم مادر چکید و
مادر بینا گردید. ملائکه با چشم بینا گشته ای مادر نگریستند گفت این رحم و شفقت را تا این حد ندیده بودم. دنیا این است بزرگی مادر. در چنین لحظه ناگوار که از جانب فرزند رانده شد، برای فرزند و همسر او دعای بد نکرد. پس بباید لحظه به لحظه به قدر این آلیه دلسوزی به کنار برسیم.